سلام دوستان، امیدوارم که خوب باشید. خب امروز هم با یه ویدیوی جدید در خدمتتون هستیم. امروز می‌خوایم در مورد چی صحبت کنیم؟ در مورد obligation et interdiction. c'est-à-dire همه چیزایی که انتردی هستش، یعنی ممنوع هست یا اجبار هست و ما چجوری تو زبان فرانسه باید جمله سازی کنیم و جمله بندی کنیم. خیلی درس راحتیه ولی خیلی مهمه. بریم با هم ببینیم. خب دوستان، همونطور که تو تصویر می‌بینید براتون نوشتم l'obligation et l'interdiction، یعنی اجبارها و ممنوعیت‌ها. خب ببینید ما خیلی ساده براتون اینجا می‌بینید این چیزی که براتون انتخاب کردم اینجا رو، این 5 تا جمله، این 5 تا یعنی فرمول بهمون کمک میکنه که ما بتونیم یک جمله رو برای اجبار به کسی، برای اینکه بخوام یه جمله اجباری بگیم یا درخواستی داشته باشیم میتونیم استفاده کنیم و بگیم. خب چطوریه؟ اولیش چیه؟ merci de plus به علاوه verb à l'infinitif. merci de plus verb à l'infinitif، یعنی باید بنویسیم merci به علاوه دو به علاوه فعل دوم à l'infinitif، یعنی چی؟ یعنی به صورت مصدر، یعنی نباید صرف بشه. خب من مثالاشو در ادامه میزنم، فقط اول فرمولاشو نگاه کنید، یادداشت برداری کنید تا بریم سراغ مثالش. جمله بعدی چیه؟ il faut plus nom، یا اینجا براتون اسلش کشم که بدونید که یا verb یا نوم. il faut plus nom به علاوه اسم یا به علاوه verb à l'infinitif، یا به صورت فعل به صورت مصدر. prière de plus verbe à l'infinitif. فرم چهارم فعل devoir که میگیم مثلا je dois tu dois، فعل devoir به علاوه verb à l'infinitif. اینم فرم چهارم. و فرم پنجم چی نوشتم؟ verb à l'impératif، یعنی فعل به صورت امری، یعنی به صورت امری ما میتونیم جمله رو شروع کنیم برای اینکه بخوایم درخواستی از کسی داشته باشیم یا یک اجبار هم میشه گفتی، obligation معنی اجبار میشه. خب این 5 تا فرم رو داشته باشید، نگاه کنید، خوب یاد بگیرید و اگر که یادداشت برداری میخواید بکنید یادداشت برداری کنید و بعدش حالا میریم سراغ مثالش. خب ببینید merci de mettre vos poubelles dans le local à poubelle. ممنون میشیم که بذارید آشغالاتون رو در اون لوکال، معنی فضا، مکانی که مال آشغالاست. respecter، ببینید اینجا فعل به صورت چی اومده؟ امپراتیو. براتون اینجا گفتم که ببینید امپراتیو اگه بنویسیم میتونیم مثلا اینطوری یعنی جمله رو شروع کنیم. respecter vos voisins، یعنی احترام بذارید به همسایه‌هاتون. حالا برای هر چی حالش صدایی کردید، شلوغ کردید، اینا کسی میتونه بهتون اینطوری بگه، یا مثلا توی تابلو میتونید همچین چیزی براتون بنویسم و ببینید. بعد گفتیم فرم بعدی چیه؟ il faut. il faut protéger la nature، یعنی باید ما حمایت کنیم از طبیعت. il faut protéger la nature. خب ببینید اینجا il faut همونطور که بهتون گفتم به علاوه چی اومده؟ به علاوه فعل به صورت مصدر، صرف نشده. بعد یه فرم دیگه هم بهتون گفتم دیگه، il faut به علاوه چی؟ نوم، به علاوه اسم. il faut un billet pour entrer au parc، یعنی باید مثلا il faut یعنی باید به قول معروف داشته باشید، یعنی باید یه بلیت داشته باشید برای ورود به پارک. پس il faut un billet دیگه فعل avoir معنی داشته باشه ننوشته. il faut یعنی باید داشته باشید، یعنی باید یه بلیت برای ورود برای وارد شدن به پارک داشته باشید. خب پس اینم فرم چهارم. مثال بعدی گفتم فعل devoir، ببینید je dois faire le ménage، یعنی من باید انجام بدهم. منج همون منظور تمیز کردن منظورش میشه، تمیز کردن خونه، منج. éloignez-vous des portes. éloignez-vous des portes یعنی چی؟ یعنی از درها دور بشید. خب اینجا هم دوباره فعل به صورت امری اومده، پس اینجا و اینجا به صورت امریه و خب اینجا merci دو رو استفاده کردیم به علاوه فعل، اینجا il faut رو استفاده کردیم به علاوه فعل دوم که گفتیم مصدر، و اینجا il faut به علاوه یک اسم، و اینجا فعل devoir که باید صرف کنیم و به علاوه فعل دوم. پس حواستون باشه فعل devoir که اینجا براتون نوشتم اینجا باید صرف بشه. il faut صرف نمیشه، il faut هیچ وقت صرف نمیشه، یعنی برای ما نمیتونیم به کسی بگیم تو faut، نه همیشه il faut، ولی فعل devoir رو صرف میکنیم، مثلا میگیم je dois tu dois و الی آخر. خب ببینید همش که بهتون گفتم این برای چی بود؟ obligation et demande، یعنی برای اجبارها و درخواستها. خب اینم مثالاش بود که دیدید. حالا بریم سراغ
انتردیکسیون یعنی ممنوعیت ها. ما ممنوعیت ها رو چجوری میگیم؟ اینجا دوباره همینطوره، چند تا فرمول داره و بعدش هم مثال رو میبینیم. پس شما اگه این فرمول رو حفظ کنید خودتون میتونید جمله بسازید که حتما سعی کنید بعد از هر درسی، نه فقط این درس، حتما با فرمولایی که بهتون میگم یه مثال حداقل بزنید برای خودتون یا اینکه تو کامنت ها بنویسید. حتما ما میبینیم و اگر نیاز داشته باشه به کورریژه حتما تصحیحش میکنیم. خب جمله اول چیه؟ il est interdit de. خب این ثابته. il est interdit de. فعل دوم چی براتون نوشتم به علاوه چی؟ verb à l'infinitif یعنی فعل به صورت مصدر. این به قول معروف اولین فرموله. دومین فرمول چیه؟ il est défendu de به علاوه verb à l'infinitif فعل به صورت مصدر. بعد حالت سوم چیه؟ نو با یعنی نو بلوه بعد کنار هم دیگه بنویسید بلوه verb à l'infinitif فعل به صورت مصدر. خب جمله بعدی چیه؟ il ne faut pas بلوه فعل à l'infinitif. خب اینجا حواستون باشه که پس ما اینجا il faut رو برای دوماند و اینا داشتیم ولی اینجا فرم منفیش برای انتردیکسیون یا نباید. خب ببینید اینا همشون در اصل دارن به شما میگم نبایت ها و یا ممنوعیت ها رو دارن به شما یادآوری میکنن. خب il ne faut pas بله فعل به صورت مصدر و این دوتا که براتون ستاره گذاشتم اینا چی هن؟ اینا رو ما بیشتر روی علائم رانندگی میبینیم یا مثلا وارد یه فضایی که میخوایم بشه روی تابلو میبینیم. نوشته چی؟ دفانس دو بله فعل à l'infinitif بله فعل به صورت مصدر یا انتردیکسیون دو بله فعل به صورت مصدر. خب پس ما کلا اینجا براتون 6 تا نوشتم که البته میتونه بیشتر هم باشه ولی این 6 تا میتونیم بگیم که خیلی معمول هستن، رایج هستن و اگه شما 6 تا رو یاد بگیرید کافیه و میدونید که همش هم یک معنی میده. همش هم ممنوعیم که نباید انجام بدید، ممنوعه و شما رو از ممنوعیت با خبر میکنه. پس من یه بار فقط براتون سریع میخونم. Il est interdit de plus verbe à l'infinitif. Il est défendu de plus verbe à l'infinitif. Ne pas plus verbe à l'infinitif. Il ne faut pas plus verbe à l'infinitif. Défense de plus verbe à l'infinitif. Interdiction de plus verbe à l'infinitif. خب حالا بریم مثالاشو ببینیم. ببینید من اینجا تو مثالا براتون خط کشیدم زیرشو. ببینید il est interdit de همونطور که بهتون گفتم این فرمول دیگه باید حفظ کنید. il est interdit de بعد چی اومده؟ فعل به صورت مصدر. فعل چی اینجا؟ فومه. il est interdit de fumer dans les parties communes de l'immeuble یعنی ممنوعه که سیگار بکشید شما توی قسمت‌های مشترک اون ایموبل یا همون ساختمون. خب انتردیکسیون دو بعد از انتردیکسیون دو گفتیم چی میاد؟ فعل به صورت مصدر. فعل چی اومده؟ تلفنه. انتردیکسیون دو تلفنه دان لو ترن یعنی ممنوعیت تلفن توی قطار. جمله سوم نو پا لسه گفتم چی؟ نو و پا با هم کنار هم میاد فعل به صورت انفینیتیو میاد. نو پا لسه لا پورت اوورت یعنی نباید بذارید در رو باز بمونه. نو پا لسه یعنی در رو باز نذارید. در اصل این ممنوعیته که در شما یادآوری میکنه. فرم چهارم il est interdit de manger et boire dans la bibliothèque یعنی ممنوعه که شما بخورید و بیاشامید در کتابخانه. جمله بعدی il ne faut pas nourrir les animaux یعنی نباید به حیوانات خوراکی بدید. خب اینو معمولا تو پارک ها مثلا میتونید ببینید دیگه. il ne faut pas nourrir les animaux. و جمله آخر il est défendu de fumer dans les toilettes اینم میگه ممنوعه که شما سیگار بکشید در توالت. حالا اینو مثلا معمولا توی قطار یا تو هواپیما میبینید. پس اینا همه از ممنوعیت ها و نبایت ها حکایت میکنه که شما باید اینجوری حفظ کنید. خب من براتون همونطور که گفتم که دفانس دو معمولا روی تابلوهای رانندگی یا تابلوهای شهری میاد. ببینید اینجا یا مثلا اینجا توی مثلا ممنوعیت ها رو تابلو ببینید دفانس دو فومه. میبینید دفانس دو فومه یعنی سیگار کشیدن ممنوع یا دفانس دو پلونژه یعنی که شیرجه زدن ممنوع. اینو مثلا توی استخر میتونید ببینید. اینو تو خیلی جاها ما میتونیم ببینیم که پس وقتی میگه دفانس دو به معنی ممنوعیت. حالا بعدش ببینید فعل به صورت مصدر اومده. اینجا فومه اومده، اینجا پلونژه اومده.
اینجا شیرجه زدن ممنوعه. اولین تصویرم سیگار کشیدم. خب اینجا براتون چی نوشته؟ من براتون یه دونه چیزی که این روزام خیلی میبینید به خاطر شرایط کرونا، ببینید چی نوشته؟ مرسی دو، یعنی ممنون میشیم که رعایت کنید قسپکت. پس مرسی دو به علاوه چی؟ فعل. لا دیستانسیاسیون سوسیال، یعنی فاصله گذاری اجتماعی. لا دیستانسیاسیون سوسیال. و اینجا ببینید یه جمله دیگه براتون این پایین نوشته مرسی دو پخته ام ماسک. دوباره مرسی دو رو آورده، بله پخته، فعل به صورت مصدر ام ماسک. مرسی دو پخته ام ماسک. خب اینم درخواست ها و اجبارهایی که توی این تصویر میتونید ببینید. خب دوستان این درس هم اینجا به پایان رسید. امیدوارم که این درس رو دوست داشته باشید و لذت برده باشید. حتما منتظر نظراتتون هستیم. اگر که این ویدیو دوست داشتید حتما لایک کنید و اگر که هنوز عضو کانال یوتیوب ما نشدید حتما عضو بشید و اون زنگوله اون بالا رو بزنید تا از ویدیوهای جدید ما مطلع بشید. تا این ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.